تنگی تونل کارپال یا سندروم تونل کارپال CTS. امروز میخوایم راجع به این مسئله با هم صحبت بکنیم که در ناحیه مچ دست اتفاق میفته. کسایی که این مشکل رو دارن معمولا دچار گزگز، خواب رفتگی، ضعف عضلات کف دست میشن، حتی درد شبانه که در این افراد خیلی دیده میشه. میخوایم راجع به این مسئله با هم صحبت بکنیم، ببینیم که چه افرادی بیشتر دچار این مسئله میشن، چه راهکارهایی براش هست، اصلا چطور تشخیصش بدیم که مطمئن بشیم که مشکل از جای دیگه ای نیستش. و بعد چند تا تمرین خیلی مفصل رو با هم دیگه میخوایم که تجربه کنیم. بیشترین افرادی که دچار تنگی تونل کارپال میشن خانم‌های خانه‌دار هستن، چون از دستشون خیلی استفاده میکنن. همینطور افرادی که زیاد پشت کامپیوتر میشینن، از موسشون به درستی استفاده نمیکنن. اون پدی که داره که یه حالت برجستگی داره، اگه از اون درست استفاده نکنید باعث میشه که این قسمت دچار فشار بشه، اون عصب میدین که در این ناحیه هست اصطلاحاً گیر بیفته یا دچار التهاب بشه و التهاب این عصب میدین و خود تونل کارپال میتونه که باعث ایجاد این مسئله بشه، یعنی اون گزگز و مرمور و اون ضعف عضلات و دردی که بیشتر در شبانگاه دیده میشه. و حتی مثلا این افراد انقدر تحلیل عضلات کف دست دارن که اگه دستشون رو به این شکل قرار بدن و کف دستشون آب بریزین، این آب نمیمونه کف دست، یعنی حالت کاسه‌ای دیگه نداره و میریزه از اطرافش. پس بنابراین خیلی حائز اهمیته. اگه خیلی بخواد قضیه مزمن بشه یا شدید بشه، میتونه زندگی این افراد رو کاملا دچار اختلال بکنه. بریم سراغ این که چجوری اصلا تشخیص بدیم که این مشکلی که داریم مربوط به تنگی تونل کارپال هست. معمولا انگشتایی که درگیر میشن و دچار گزگز و مرمور میشن، شست و اشاره و میانی و بخش داخلی انگشت انگشتری هستش. و حالا تستاش هم بهتون میگم، تستای خانگی. یکیش این هستش که پشت دستاتون رو به این شکل قرار بدین، مقابلتون شانه رها باشه. 1 دقیقه اینو نگه دارید. اگر ببینید که به مرور که تو این 1 دقیقه نگه داشتین اون حالت گزگز و مرمور و درد و این حالت ایجاد میشه تو این قسمت ها، یعنی اینکه احتمالاً همین تنگی تونل کارپال رو دارید. تست بعدی که میتونید انجام بدید اینه که حالت ناماسته بکنید و اکتیو باشه. ببینید آرنجای من به طرف اینه و دارم به این شکل اینا رو به هم نزدیک میکنم. آروم ضربه میزنم، یه 20 تا 30 تا انجام بدید حداقل. باز میبینید که افرادی که عادی نیستن و این قسمتشون تنگی داره، یعنی تنگی تونل کارپال دارن، اذیت میشن با این تمرین. تست بعدی که داریم که اونم خیلی راحته، به این شکلی که با دست دیگه همین قسمت داخل مچ رو ضربه میزنید. توی افراد عادی اصلا درد ایجاد نمیکنه یا مثلا گزگز بخواد ایجاد بکنه، سوزش بخواد ایجاد کنه، ولی تو افرادی که تنگی تونل کارپال دارن این حالت ها ایجاد میشه. برای درمان تنگی تونل کارپال قاعدتا اول از همه باید به پزشک یا فیزیوتراپتون مراجعه بکنید و ازشون اجازه بگیرید برای انجام این تمریناتی که در ادامه بهتون درس میدم. حالا راهکارهای مختلفی هم پزشک یا فیزیوتراپتون بهتون ارائه میده. ممکنه استفاده از لیزر یا روش‌های دیگر رو هم در کنار تمریناتی که توی این ویدیو بهتون ارائه میدیم بتونید که ازشون استفاده بکنید. برای تمرین اول به این شکل به پشت دراز میکشین. حالا دوست داشتین یه بالش هم بذارید، پاهاتون رو خم میکنید، کف پاها رو زمینه، کف دست ها رو به سقف کنار باسنه. یه کوچولو اینو بلند کنید از قسمت اتصال به شانه، یعنی آرنج من صافه. بعد اینو همزمان میاری بالای سر و برمیگردونید. میتونید که با دم و بازدم هماهنگ کنید. دم، بازدم، 3 دم، بازدم، 4 دم، بازدم، 5 دم، بازدم، 6 بازدم، 7 بازدم، 8 بازدم، 9 بازدم و 10 دم و بازدم. برای این تمرین میشینیم، 2 تا دست رو میاریم رو به رو. دقت کنید که شانه رها باشه. بعد با دست دیگه‌تون به این شکل قسمت انگشتان رو به طرف بالا هدایت میکنید، یعنی فشار این دست روی قسمت انگشتان هستش. میتونید که 5 تا نفس بمونید، حتی اگر در توانتون هست بیشتر هم میتونید بمونید. بعد جای دست رو عوض میکنید. ببینید به این شکل، از نیم رخ نگاه کنید به این شکل. الان کاملا این قسمت داره کشیده میشه، شانه رها میمونه. دقت کنید گردن رها، استراحت.
این تمرین برعکس تمرین قبله، یعنی ببینید به این شکل دستا رو که آوردیم کف دستمونم رو به زمینه، حالا به طرف پایین میکشین، یعنی پشت انگشتا میذارین و یه فشار ملایمی هم وارد میکنید که دردناک نباشه. البته این هم میتونید که 5 تا 10 نفس بمونید، بعد دست دیگر رو هم کار میکنید. اگه فقط یه دستتون درگیره 2 تا دست رو کار کنید، ضرر نداره، برای مچتون خیلی خوبه. مرسی. این تمرین کف دستامون برعکس تمرین قبل رو به سقف هستش و اول به این شکل قسمت انگشتان، داخل انگشتان رو داریم میکشیم. باز ببینید چقدر خوب قسمت تونل کارپال داره کشیده میشه و به این شکل. نفس جاری، شانه رهاست، کشش دردناک نباشه، استراحت میکنه. برای این تمرین کف دست رو به سقف، میتونید حدس بزنید که این دفعه به این شکل میبینید دست رو پشت انگشتان گذاشتم. نفس جاریه، شانه گردن رها هستش. 5 الی 10 نفس میمونید، بعد جای دست رو عوض میکنید. ببینید به این شکل. بسیار تمرینات مفید و کارآمدی هستش. یعنی دوستانی هم که فیزیوتراپی میرید همین تمرین رو بهتون درس میده. برای این تمرین دستم رو به پهلو باز میکنم. ببینید انگشتام رو به پایین کشیدم. گردنم فعلا حالت ورتیکال داره. بعد دست رو مثل حالت قهرمان مانند اینجوری جمع میکنم. سر رو به سمت مخالفش خم میکنم. همین رو ازتون میخوام. 2 3 4 و 5. حالا با سمت دیگه هم انجام میدیم. 1 انگشتام میبینید جمع میشه. 2 3 شانه رها. 4 و 5 استراحت. حالا این تمرین رو میخوایم 2 دستی انجام بدیم. ببینید به این شکل دستا به طرفین باز میشه، کف دستا رو به سقف. بعد یه دست که داره خم میشه دست دیگه باز میشه، انگشتاش به طرف پایین کشیده میشه، سر به سمت دستی که باز شده و بعد برعکس. خیلی خوبه، ادامه بدین. 2 3 4 5 استراحت. برای این تمرین دقت کنید که دست رو به این شکل میاریم، کف دستم رو به رو. اول میخوام از این قسمت انگشتاتون رو ببینید خم کنید. درست شد؟ بعد میخوام این بند وسط رو به این شکل جمع بکنید و بعد کامل مشت بکنید، ولی مشتتون خیلی فشرده نباشه. حالا 2 دستی هم میشه اینو انجام داد دیگه. پس ببینید به این شکل خم میکنم، بعد از این بندش خم میکنم و بعد مشت میکنم. حالا بعدم که میخوام باز کنم بند رو و بعد به این شکل و بعد باز میکنم. این هم میتونید که 5 الی 10 دور انجام بدید. این تمرین یه دستتون رو، حالا اون دستی که درگیره، به این شکل باز میکنید، بعد مشت میکنید. حالا سرتون و مشتتون با هم دیگه حرکت میکنن. ببینید مشت رو میارم به طرف سر میره به این سمت و بعد مشت که باز میشه سر به طرفش خم میشه. پس به این شکل رفت و برگشت. 2 3 پس مشتتون هم داره بالا پایین میشه. 4 شانه رها و 5. حالا با دست دیگه هم انجام میدیم که قرینه باشه. 1 2 3 4 و 5 استراحت. قبل از اینکه این تمرین رو انجام بدیم براتون پلیلیست کامل تمرینات درمانی رو میگذاریم که بتونید ازشون استفاده کنید. این تمرین حرکت سر و دستمون برعکس تمرین قبله، یعنی دوباره دست به این شکل باز شده، مشت هم شده، ولی وقتی که مشت میاد به طرف خودتون سر هم به سمت مشت میاد و بعد هر دو از هم دور میشن. 2 3 4 و 5. خب حالا سمت دیگه. پس ببین به این شکل دور میشه، از هم به هم نزدیک میشه. 2 3 آهسته. 4 و 5. مرسی.
تو این تمرین دستتون رو نماسته میکنید، انگشتا رو میارید پایین و بعد یه زاویه هم میدید، یعنی کمی این قسمت ساعدتون شیب داره، یه شیب تقریبا 45 درجه، ولی آرنجا به طرف اینه. به این شکل اینو قشنگ نگه میداریم. میتونید که تا 10 نفس تو این وضعیت بمونید. مرسی. این تمرین نماسته میکنیم و قشنگ این قسمت رو داریم به هم فشرده میکنیم. انگشتام قشنگ چسبیده به همه و بعد اینو به طرف پایین میاریم، دوباره بالا. 2 شانه رها، 3 4 دم و بازدم جاری، 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. انجام این تمرین انگشتاتون رو قشنگ مماس میکنید. بعد ببینید به این شکل از هم باز میشه و دوباره حالت لقمه‌ای جمع میشه. 2 مرسی. مثل عروس دریایی دیدین چجوری شنا میکنه. 3 4 شانه رها، 5 دم و بازدم جاری، 6 7 8 9 و 10. مرسی. این تمرین دست چپتون رو، حالا فرق نمیکنه راست و چپ، چون دو تا دست رو کار میکنه، یه حالت 45 درجه رو به پایین قرار میدین. کف دست اول رو به روه، بعد با دست مخالفتون روی شانه رو نگه میدارین. حالا انگشتان رو به عقب میکشین، دوباره رها میکنین. عقب رها. 3 4 و 5. سمت دیگه. 1 2 3 4 و 5. مرسی. میخوایم که ماساژ انجام بدیم. حالا برای اینکه راحت دستتون حرکت کنه، از یه روغن مثل روغن زیتون، روغن کنجد، من میخوام از روغن شترمرغ استفاده کنم. شما هم اون چی که دم دستتونه میتونید که استفاده کنید. اتفاقا روغن شترمرغ خوبیش اینه که روغن گرمی هم هستش، میتونه که التیام بخش باشه. اول دستتون قشنگ چرب بکنید، بعد ببینید این دو قسمت خیلی حائز اهمیته. یعنی ما از مچ به طرف انگشت کوچیکه میکشیم. 2 3 4 5. فشار نه خیلی کم باشه نه خیلی زیاد باشه که دردناک باشه و بعد به طرف شست میکشیم. میبینید به این شکل. 3 4 و 5 و بعد این قسمت ساعد رو به طرف مچ میکشیم. 2 3 4 و 5. حالا دست دیگر رو هم تکرار میکنیم. ببینید به این شکل. 2 3 4 و 5. این کاری که داریم میکنیم کمک میکنه که اون عصبی که گفتیم آزاد بشه. خب حالا این قسمت ساعد. 2 3 4 و 5. مرسی. این تمرین دستتون رو به این شکل قرار میدین، کف دست رو به روه، انگشتون رو خوب باز میکنی، یکم نگه میداری، نگهدار و بعد رها کن. حالا دو دستی هم میشه انجامش داد. ببینید باز رها، باز رها. 3 4 شانه رها، گردن رها. 5 تا 10 دور هم میتونید ادامه بدید. یکی از تنوعات گربه رو انجام بدیم که خیلی خوب روی تونل کارپال کار میکنه. اول که دو زانو نشستم، بعد آرنجو میچسبونم به زانو، یک کف دست میرم جلو، حالا مستقر میشم. پاهامو اندازه عرض لگن باز میکنم. دوست داشتید روی پا رو بخوابونید، دوست داشتید پنجه رو تیز کنید، هر جور که راحتید. انگشتا رو یکم باز کنید، قشنگ کف دستتون رو زمینه. حالا آرام آرام تا جایی که به درد ورود نکنید به طرف جلو میره. آرنجتون هم صافه و بعد آرام آرام انگار که میخواین لگن رو بخوابونید روی پاشنه. به این شکل میبینید. پس به جلو و به عقب حرکت میکنیم. به درد ورود نمی کنید. دم و بازدم جاری از بینی. بی صدا نفس بکشید. مرسی. من دیدم یه سری همکارات درس میدن، صدای نفسشون کاملا شنیده میشه. نفس کاملا باید بی صدا باشه. مرسی. خیلی خوبه. دور پایانیمون هستش. حالا اگه بعدش دیدین که یه مقدار فشار زیاده روی قسمت کارپال، میتونید که
لق لق دستتون رو بتکونید، باد بزنید به این شکل که رها بشه. از این که بریم سراغ این تمرین، براتون ویدئوی جلسه کامل یوگای مبتدی رو اینجا قرار میدیم. لینکش هم که توی دیسکریپشن میذاریم که بتونید که تمرین بکنید. این تمرین ما برای انجامش نیاز به یه توپ تنیس داریم یا یه چیزی شبیهش، یعنی میخوام حالت فشرده داشته باشه. یه سطح هم میخوان، حالا میتونه میز باشه یا کانتر آشپزخونه‌تون باشه. ببینید دست رو یه جوری ساعد رو میذاریم روی اون سطحمون که از مچ به پایین کاملا رها باشه. بعد توپمون رو با دست دیگه میذاریم داخل آرنج و اینو کمی فشار هم میدیم. اینو مشت میکنیم، این دستی که آویزونه، و بعد به این شکل این مشت هی میاد بالا میره پایین. 2 3 4 و 5 که خب میتونید تعداد بیشتر هم کار کنید. من حالا این دست هم نشون میدم بهتون، ببینید به این شکل اینو داریم فشار میدیم. اینم که مشته. 2 3 4 و 5. مرسی. این تمرین هم برای انجامش یه توپ میخوایم یا یه چیزی شبیهش که باز روی همون عصب مدین خیلی خوب کار میکنه. اگه گیر کرده باشه آزادش میکنه. ببینید به این شکل مثل حالت وردن مانند ساعدتون رو روی این حرکت میدین، میرین به طرف مچ و دوباره میرین به طرف آرنج. مثلا میتونید یه 10 دور با یه دستتون انجام بدین و بعد برای اینکه قرینه بشه دست دیگه رو هم کار کنید. مواظب باشین مثل من توپتون در نره. خیلی خوبه. مرسی. استراحت میکنیم. یه دیوار میخوایم برای این تمرین. میریم مقابل دیوار میستیم. ببینید چطور دستم گذاشتم رو دیوار، طوری که انگشتا به بیرونه. آرنج منم صافه. بعد آروم آروم در حدی میچرخم که درد نگیره مچم، یعنی به اون آستانه تحملم باید توجه کنم. بعد میتونید که یه 5 تا 10 تا نفس بمونید و برگردید و با دست دیگه همینو تکرار کنید. هم دیوار میخواین، دستتون رو این دفعه این شکلی میزنین رو دیوار، یعنی که ببینید انگشتای من رو به پایین هستش. بعد با دست دیگه سر رو و قسمت گردن رو خم میکنم به سمت مخالف. ببینید با سمت دیگه هم اجرا میکنم به این شکل. میبینید بهش. و باز میتونید 5 تا 10 نفس مکس کنید. میرسیم به تمرین پایانی. هم دیوار میخوایم هم توپ تنیس یا شبیهش. ببینید من توپ تنیس رو میذارم تو این گودی که قسمت جلوی اتصال شانه به قسمت سینه هستش. خب این قسمت این جلو، یعنی روی عضله سینه‌ای در واقع من اینو قرار دادم. اینو اینجا میذارم و دستم هم پشت قلاب میکنم و شروع میکنم اینو در واقع حرکت دادن، یعنی بازی میکنید باهاش. باز کمک میکنه که اون عصب مدین که تا این قسمت ها میاد آزاد بشه و این قسمت ها هم اگر که عصب مدین شما گیر افتاده باشه با این تمرین در واقع آزاد میشه. براتون 2 تا تمرین خیلی خوب هم میذاریم. یکی یوگا برای رفع خستگی انگشتان و مچ و یکی هم یوگا برای رفع درد آرنج و ساعد. شاد و سلامت باشید.